مزوتراپی بدون سوزن و یا الکتروپوریشن مبحث بسیار جذابی که تو کل دنیا ترند شده و بسیار بسیار مناسب شما بیوتی تراپیست هایی که اجازه کارهای تهاجمی ندارید و پزشکانی که بیمارایی دارید که از مزوتراپی و سوزن میترسن، یا حتی مناسب شمایی که دوست دارید توی خونه به پوست و موت رسیدگی کنی. بهترین گزینه برای شما دستگاه الکتروپوریشن. با من همراه باشید تا ببینیم این تکنولوژی دقیقاً چی هست و چه کارهایی برای شما میتونه انجام بده. تا به امروز روش‌های بسیار زیادی برای افزایش جذب مواد به بازار عرضه شدن. البته موفق هم بودن، مثل اولتراسونیک، هیدرودرمی، گالوانیک و دستگاه‌های از این قبیل. مزایای این دستگاه‌ها که به سالن‌های زیبایی راه پیدا کردن فکر می‌کنید چی بوده؟ درسته، بی خطر بودن این دستگاه‌ها. در کنار این دستگاه‌ها روش‌های تهاجمی هم برای گرفتن نتیجه بهتر وارد بازار شد، یا حالا روش‌ها مثل مزوتراپی و دستگاه میکرونیدلینگ. اما امروز در رابطه با دستگاهی کاملا کاربردی به نام الکتروپوریشن میخوام باهاتون صحبت کنم. حالا فلسفه و مکانیسم الکتروپوریشن دقیقاً چی هست؟ اول از همه باید چند تا نکته مهم راجبش صحبت بکنیم. اینکه چرا مواد به راحتی جذب پوست نمیشن. این فقط به این دلیله که سطح پوست از سلول‌های سنگفرشی ساخته شده و خودش باعث میشه برای محافظت از بدن از ورود هر چیزی جلوگیری کنه. و اینکه میدونیم بیرونی ترین لایه سلول چیه؟ درسته؟ قشاع سلول. حالا این قشاع سلول توانایی جذب انتخابی داره. یعنی یه سری مواد مورد نیازش رو به راحتی جذب میکنه و مابقی رو جذب نمیکنه. یعنی شما هر موادی مثل سرم ها، کرم ها و غیره رو نمیتونید جذب سلول پوست بکنید. تازه اونا ریز مولکول هستن. دیگه چه برسه به کوکتل های مزوتراپی که درشت مولکولن و باید از سوزن و تزریق برای جذبشون استفاده کنیم. پس ما برای جذب هر موادی نیاز به این داریم که بتونیم این سد مقاوم سلولی رو بشکنیم. مثلا تو اولتراسونیک مواد با استفاده از امواج فراسود انقدر کوچیک میشن که میتونن از فاصله بین فسفولیپیدها وارد فضای بین سلولی بشن. اما در روش الکتروپوریشن ماجرا متفاوته. و اگه بخوایم مکانیسم اثر الکتروپوریشن رو به زبان خیلی ساده بگیم، همونطوری که توی تصویر میبینید، وقتی این میدان جریان الکتروپوریشن روی سطح پوست برقرار میشه، روی سطح قشاع سلول حفره‌هایی به اندازه نانومتر ایجاد میشه که در اون لحظه میتونیم هر موادی رو به راحتی و بدون هیچ مشکلی جذب سلول پوست بکنیم. و این حتی از خود مزوتراپی و میکرونیدلینگ هم جذاب‌تره. به همین دلیله که به این روش میگن مزوتراپی بدون سوزن. این نکته رو بگم که این مکانیسم فقط زمانی ایجاد میشه که دستگاه روشن باشه و روی سطح پوست قرار بگیره و موادی رو هم که میخوایم استفاده بکنیم روی سطح پوست زده باشیم. به محض برداشتن دستگاه از روی پوست، حفره‌ها بسته میشن و قشای سلول دوباره به حالت طبیعی خودش برمیگرده. رسما الکتروپوریشن کار یک در رو میکنه برای ورود به دنیای سلول‌ها. حالا الکتروپوریشن چه کاربردهای دیگه‌ای داره؟ این روش مدت هاست که برای اهداف مختلف مثل دستکاری ژنتیکی روی گیاها و جونورا و باکتری ها استفاده میشه، اما الان این دستگاه به بیوتی تراپیست ها و پزشکان زیبایی این امکانو میده که از این تکنولوژی برای جذب و درمان های مختلف بدون سوزن استفاده کنن. و اما چه کسایی نمیتونن از این روش استفاده کنن؟ خانم های باردار، کسانی که ایمپلنت پلاتینی دارن، البته اگر تیتانیومی باشه میتونن استفاده کنن، یا کسایی که به سرطان پوست مبتلا هستن و همچنین افرادی که باتری قلب دارن. الکتروپوریشن یک روش غیر تهاجمی، کارایش کاملا اثبات شده است و اثر بخشی اون نسبت به میکرونیدلینگ و مزوتراپی یا اولتراسونیک و دستگاه دیگه بسیار بسیار بالاتره. اما برای مشکلی مثل درمان جای جوش، اینکه ما به تنهایی کوکتل رو جذب بدیم اثری نداره و باید حتما تخریب بافت داشته باشیم و این یعنی میکرونیدلینگ. میدونید که بهترین روش برای درمان جای جوش میکرونیدلینگه. حالا تصور کنید این روش رو به همراه میکرونیدلینگ ترکیب کنیم. اثر بخششون باور نکردنی میشه. در مورد میکرونیدلینگ هم قبلا یه ویدیوی مفصل درست کردم که هر چیزی که نیازه رو در مورد میکرونیدلینگ بدونید رو توی اون ویدیو براتون توضیح دادم. پیشنهاد میکنم اگه ویدیوی میکرونیدلینگ رو هنوز ندیدید، حتما از کانال یوتیوب رابطه ببینید که به خیلی از سوالات تو اونجا جواب دادم، چون ویدیوی کاملتری هست از اینی که توی اینستاگرام داریم.
حتما میدونید که بهترین روش برای رویش مجدد مو مزوتراپیه. اما تو روش مزوتراپی ما تا حدودی هدر رفت کوکتل داریم. یعنی موقع تزریق مقداری از کوکتلمون روی کف سر میریزه که تو ترکیب با الکتروپورشن میتونیم از اون کوکتلایی که به هدر رفتن نهایت استفاده رو بکنیم و کاملا جذب پوست سر بکنیم. البته به تنهایی هم الکتروپورشن اثر بخشی بالایی داره، ولی من همیشه خودم روش‌های مکمل و ترکیبی رو خیلی بیشتر دوست دارم، چون واقعا نتیجه بهتری به ما میده. وقتی ما چند تا روش رو با هم ترکیب میکنیم همیشه کیفیت کارمون رو میبره بالاتر. دستگاه الکتروپورشن روتونیکس محصول کره جنوبیه. FDA آمریکا داره و حتی میتونید سرتیفیکیت های دیگه‌ای که داره رو اینجا ببینید. در روش کار با دستگاه الکتروپورشن ما به این صورت دستگاه رو روشن میکنیم. این صدایی که میشنوید صدای ویبرشه. من به این صورت خاموش میکنم. با این میتونید ویبره رو قطع و وصل کنید. و یه گزینه داریم، گزینه لایت یعنی LED که ما نور قرمز، نور آبی و نور ترکیبی رو داریم که ترکیبی همونطور که گفتم بهتره. اینجا هم بیشتر مواقع از نور ترکیبیش استفاده کنید. یه LED هم ما اینجا داریم اگر مشخص باشه که نور قرمز رو به ما نشون میده. قرمز تو پایین ترین لایه پوست شما میتونید جذب رو انجام بدین که همون درم رتیکولار هست که برای مو بیشتر میتونید استفاده بکنید. گزینه بعد رنگ آبی هست که متوسطه و سطحی ترین که به رنگ سبز نشون میده. یعنی ما بخوایم خیلی سطحی جذب رو داشته باشیم از سبز استفاده میکنیم. در نهایت زمانی که شما از دستگاه میخواین استفاده بکنید دستتون رو به این صورت روی دستگاه میگیرین و شروع به ماساژ دادن به آرامی. یعنی شما قطره رو کوکتل رو به صورت قطره میریزید رو سطح پوست، به آرامی شروع میکنین حرکت دادن. یکی از سوالایی که خیلی زیاد پرسیده میشه اینه که مثلا میخوام برای صورت استفاده بکنم، برای مومم میخوام استفاده کنم، یعنی باید 2 تا دستگاه رو بگیرم؟ نه، اینطوری نیست. شما هر 2 تا دستگاه رو هم میتونید برای مو استفاده بکنید هم برای صورت. حالا این که کدوم رو انتخاب بکنید بستگی به این داره که بیشتر از چی میخواین استفاده کنید. اگر بیشتر برای مو بخواین استفاده کنید حتما این دستگاه رو بگیرید، چون برای صورت هم استفاده میشه ولی راحت تر هست برای مو. اگر استفاده بیشتری برای صورت دارین میتونید این مدل رو انتخاب بکنید که به راحتی روی صورت بتونید ماساژ بدین. برای مو هم حالت فرق باز میکنیم روی سطح مو، سطح اسکالپمون به این صورت شروع میکنیم ماساژ دادن. یه نکته مهمی هم که وجود داره اینه که زمانی که میخواین از دستگاه استفاده بکنید از دستکش استفاده نکنید و کف دستتون همونطوری که گفتم کامل روی این قسمت دستگاه باشه. خب تا اینجا با دستگاه الکتروپورشن و مفهوم الکتروپورشن به صورت کامل آشنا شدیم. روش استفادهش رو هم تا حدودی بهتون توضیح دادم، ولی یک ویدیو ویژه دیگه هم داریم که به صورت عملی استفاده از این روش و روش‌های مکملش رو آموزش میدیم. مثل اون 2 مدلی که بهتون گفتم به صورت ترکیبی، یه چند مدل دیگه هم توی ویدیوی آموزشی عملی انجام میدیم. قبل از شروع ضبط همین ویدیو یه استوری گذاشتم که هر سوالی در رابطه با الکتروپورشن دارید بپرسید. خب بریم سراغ سوالایی که پرسیدید. اولین سوال مهمی که اینجا به نظرم خورد نوشتن تعداد جلسات درمان رو هم بگید. ببینید مثلا توی روش میکرونیدلینگ ما باید 6 جلسه اون پروتکل رو به صورت ماهی 1 بار انجام بدیم، اما تو روش الکتروپورشن دیگه به این صورت نیست، چون ما تخریب بافت نداریم و دیگه پوست نیاز نداره خودش رو ترمیم کنه که 1 ماه زمان ببره. میتونیم 2 روز یه بار، 3 روز یه بار از این روش استفاده بکنیم. ولی خب بهترین حالت اینه که شما به صورت هفته 1 بار یا 2 هفته 1 بار از این روش برای اون درمانی که مد نظرتون هست استفاده کنید. تعداد جلساتش هم میشه همون مثلا 6 جلسه‌ای که برای نیدلینگ میدیم، برای الکتروپورشن هم میتونه 1 دوره مصرف همون 6 جلسه باشه. نوشتن که من گرفتم دستگاه صورتش رو، میشه روش استفاده واسه پوست شل و لکدار رو بگید. قبل از اینکه جواب سوالتون رو بدم یک نکته رو میخوام بهتون توضیح بدم، نه فقط برای الکتروپورشن، برای هر روشی، برای هر دستگاهی شما اگر مکانیسم اون دستگاه
و حتی اینکه اصلا اون تکنولوژی چیه و چی کار میکنه رو راجبش تحقیق کنید و بهتر و بیشتر بدونید، این خیلی میتونه به شما توی انواع روش هایی که حتی خودتون ابداع بکنید کمک بکنه. این رو برای این میگم که همچین سوالی اگر تو ذهنتون اومد که حالا من برای پوست شل و لکدار مثلا میتونم استفاده کنم، اگر من مکانیسم الکتروپوریشن رو بدونم و درکش کرده باشم، حتی میتونم به این فکر کنم که خب پس من میتونم از کوکتل لاغری مزوتراپی هم برای لاغری استفاده بکنم. این یعنی که من این روش رو درک کردم. برای همین ما اگر تمامی دستگاه ها رو به صورت جامع و کامل راجبشون بدونیم، میتونیم با هم دیگه ترکیبشون کنیم برای رسیدن به اون درمانی که مد نظرمون هست. حالا در جواب سوال شما، مثلا من برای پوست شل میام از کوکتل لیفتینگ استفاده میکنم، مثل لیفت پلاس فیس فیوژن، و لکدار هم میام از رادیانس استفاده میکنم، میام از ملاکلیر استفاده میکنم. نوشتن که تایمی که باید از دستگاه استفاده کرد رو بگید واسه هر طرف صورت. خب فرق نمیکنه کل صورت یا یه طرف صورت. ما برای مثال یک قطره کوکتل اینجا میریزیم، یک قطره کوکتل رو که ریختیم شروع میکنیم به آرومی ماساژ دادن، بعد دوباره یه قطره دیگه میریزیم، ادامه این کار. اینجوری باعث میشه که ما از کوکتلمون کمتر و کمتر استفاده بکنیم، حتی با اثر بخشی بسیار بسیار بالاتر. پس زمان استفادهمون دیگه بستگی داره به اون صبوری خودمون و اینکه چقدر قطره قطره از این کوکتل ها استفاده میکنید. مثلا شما میتونید 20 دقیقه در نظر بگیرید، نیم ساعت رو در نظر بگیرید. اینجوری جذب خیلی بهتری دارین وقتی که آروم استفاده بکنید. اینجوری نباید باشه که بیان رو صورت کل صورت بریزن بعد شروع کنن ماساژ دادن و خب دیگه تمام شد. نه، باید به آرومی این کار رو انجام بدیم. خب اینجا نوشتن که چه احساسی روی پوست مثلا ایجاد میشه. ببینید وقتی الکتروپوریشن رو استفاده میکنیم به هیچ عنوان درد نداره. ما میگیم مزوتراپی بدون سوزن، ولی خیلی فکر میکنن مثلا درد داره مثل سوزن. اصلا اینطوری نیست. یه حالت خیلی سوزن ریز، مثل وقتی که یه ذره دستمون قاب رفته باشه، اونجوری یه حالت سوزن روی سطح پوست ایجاد میشه. اونم نه برای همه، بعضی از افراد این رو احساس میکنن، چون میدونیم دیگه کلا جریان برای هر بدن متفاوته. وقتی ما از مثلا گالوانیک یا دزن استفاده میکنیم، درجه به درجه درجهشو زیاد میکنیم تا جایی که کلاینتمون متوجه اون جریان بشه. خب نوشتن که لطفاً تمام مراحل کار رو با جزئیات کامل توضیح بدین برای صورت که چقدر و چی بهتر استفاده کنیم، همه چی رو بگین. چشم. به صورت تئوری که تقریبا که نه، کاملا همه چیز رو گفتیم. میمونه بخش عملی که گفتم توی ویدیوی بعدی میتونیم به صورت کامل عملیش رو هم با هم دیگه ببینیم. و یه سوال دیگه هم جواب بدم که این ویدیو بیشتر از این دیگه طولانی نشه. بقیه‌اش رو اگر دیدم سوال خیلی مهمی است یا حالا استوری میکنم یا توی ویدیوی عملی راجبشون با هم صحبت میکنیم. و اما سوال آخر نوشتن برای جذب مواد ژلی مثل هیدروژل های لایف یا سوتینگ اکلدو هم خوبه و ممنوعیاتش رو بگین. خب ممنوعیاتو که گفتیم توی ویدیو. در رابطه با سوالی که پرسیدین، ببینید ژلی مثل ژل های لایف که مثال زدین خودش یک ژل رساناست و ما میتونیم از الکتروپوریشن برای جذبش استفاده بکنیم، ولی وقتی که ما از هیدرودرمی گالوانیکمون، اولتراسونیکمون میتونیم برای استفاده از ژل و کرمامون استفاده بکنیم، بهتره که تمرکز و فوکوسمون رو بذاریم روی کوکتل هایی که درشت مولکول هستن و بدون استفاده از یک روش تهاجمی وارد پوست نمیشن. و در نهایت ممنون از اینکه تا انتهای این ویدیو همراه ما بودید. این واقعا برای من ارزشمنده و تا ویدیوی بعدی میبینمتون.